چالش دوم. معمولاً بازیگران گروه من هوم دختیهان را درآمون می‌کنند. شخصیت‌های مختلف با داستان‌های پشت سر و شما خطوط مختلف طرح را می‌شناسید. این درام تا به حال من آن را می‌گویم. تنها 3 شخصیت اصلی شاهد و البته جادار. باز هم این یک چالش بزرگ بود. مخاطب را درگیر نگه دارید. درگیر سطحی هستید که می‌دانید تمام جنون‌هایی که در حال وقوع است. به دلیل گذرتون و هر در قسمت بسیار جذاب است. چگونه بر آن چالش غلبه کردی؟ من فکر می‌کنم که منظورم چه چیزی این شخصیت را می‌سازد. متأسفم این اسکریپت یک فیلمنامه دشوار. زیرا داستانی بین 3 شخصیت درست است. حتی از نظر نوشتاری بسیار سخت است. برای درگیر شدن بین 3 شخصیت است که شما می‌دانید بسیار. یه جورایی می‌دونی. اگر مردم بخواهند به ما فکر دومی کرد، آن را دوست دارند یا نه یا حتی از آن خسته می‌شوند. مردم باید آهنگ‌های زیادی را تماشا کنند حتی اگر در مورد ما صحبت کنیم. ما